سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم در اوج ناباوری خدا از راه برسه و براتون معجزه کنه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت تحصیلی، تغییر شغل و مکان، نیت احساسی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین، با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. ز گریه مردم چشمم نشسته در خون است، ببین که در طلبت حال مردمان چون است. به یاد لعل تو و چشم مست میگونت، ز جام غم می لعلی که میخورم خون است. ز مشرق سر کو آفتاب طلعت تو، اگر طلوع کند طالعم همایون است. حکایت لب شیرین کلام فرهاد است، شکنج طره لیلی مقام مجنون است. دلم بجو که قدت همچو سرو دلجوی است، سخن بگو که کلامت لطیف و موزون است. ز دور باده به جان راحتی رسان ساقی، که رنج خاطرم از جور دور گردون است. از آن دمی که ز چشمم برفت رود عزیز، کنار دامن من همچو رود جیحون است. چگونه شاد شود اندرون غمگینم، به اختیار که از اختیار بیرون است. ز بی خودی طلب یار مکن حافظ، چو مفلسی که طلبکار گنج قارون است. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ بدون ایهام و در فراق و دوری سروده شده. به نظر میرسه حافظ هیچ روزنه امیدی رو مشاهده نمی‌کنه که اینطوری از دور گردون و قضای آسمانی ناله و شکایت میکنه و گریان هست. با این حال اگر آفتاب چهره یار طلوع کنه، بخت و اقبالش زیبا میشه و در پایان غزل هم هنوز امید داره که یار به نزد اون بیاد. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه دور شدن و از دست دادن عزیزان واقعیتی انکارناپذیر هست که نمیشه ازش فرار کرد. اما این رو بدونید که در کنار هر سختی و در کنار هر مصیبتی خداوند صبر رو هم روانه میکنه. پس صبر و بردباری بهترین راه تحمل این مسئله هست. پایان شب سیاه سپید است. اختیار خودتون و دلتون و کارهاتون رو به دست بگیرید و اجازه ندید که از کنترل خارج بشه. شیرینی های زندگی در کنار تلخی ها و مشکلات هست که معنا پیدا می کنن و در این موارد باید تسلیم اراده خداوند باشیم و به خودش توکل بکنیم. دوستان، حافظ میگه خیال پردازی بیخودی و بلند پروازی غیر منطقی دو عاملی هستند که انسان رو از واقعیت زندگی خودش دور میکنه. ظاهرا اینطور به نظر میرسه که شما خواهان کسی هستید که فاصله طبقاتی زیادی با شما داره و برای به دست آوردن اون باید مال و ثروت زیادی داشته باشید و در واقع بهش احتیاج دارید برای اینکه به سطح طبقاتی اون شخص نزدیک بشید. به جای ابراز ناامیدی و شکایت، اگر میتونید تلاشتون رو چند برابر بکنید و با مشکلات بجنگید. در غیر این صورت از این کار صرف نظر بکنید و فرصت‌های دیگه خودتون رو از دست ندید. چون اگر بخواید به همین روال ادامه بدید، جز رنج و عذاب چیزی برای شما به همراه نداره. و در واقع حافظ میگه بهتره توی این مورد خیلی به خودتون سختگیری نکنید. دنیا ارزش این همه رنج و سختی رو نداره.
شما شخصی مهربون، صمیمی، زیبا، ولخرج و گاهی اوقات هم دهنبین هستید. و گاهی وقتها اینطور هست که اتفاقا کسانی که شما رو بیشتر دوست دارن شما بیشتر اذیت میکنید و گاهی هم احساس میکنید که تنها و بیکس هستید. غم دنیا روی قلب شما سنگینی میکنه و باید بگم این حالت برای کسانی که قلب مهربانی دارن بیشتر اتفاق میفته و بیشتر این حالت رو حس میکنن. دوستان اگر نیت مهاجرت داشتید باید بگم براتون مهاجرت اتفاق میفته، یا یکی از دوستان و عزیزانتون که خیلی بهش وابسته هستید در واقع این دیار رو ترک میکنه و شما از دوری این شخص به شدت ناراحت خواهید بود. اگر برای بیمارتون نیت داشتید باید بگم به همین منوال شرایطشون در حال حاضر باقی میمونه و دوستانی که نیت خرید یا فروش داشتن باید بگم معامله در حال حاضر برای شما زیان آوره. و اگر هم نیت تغییر شغل یا تغییر مکان داشتید بهتر به زمان بهتری موکولش بکنید. در حال حاضر مقدمات خیلی خوب و فراهم نیست برای این تغییر و ممکنه این نزدیکی ها به شما پیشنهادی بشه که فعلا به صلاح شما نیست پذیرش این موضوع و این پیشنهاد. دوستان در مورد نیتی که دارید، در مورد هدفتون و کاری که قرار هست انجام بدید، حافظ میگه در راه اجرای این نیت مشکلاتی وجود داره که نیازمند صبوری، حوصله و ممارست هست. باید پایداری داشته باشید در این راه که بتونید به نتیجه مطلوب برسید. اما در عین حال این موضوع رو هم بهش توجه بکنید که عده‌ای دور شما رو گرفتن در حالی که همه اونها دوست شما نیستن که بخوام به شما کمک بکنن. به ویژه شخصی که توی جمع شما هست و به قول معروف یک شخص تازه به دوران رسیده هست. خیلی مراقب حرفها و حرکات این شخص باشید که به شدت به شما حسادت میکنه و بهتر آگاهانه قدم بردارید. در انتهای این غزل هم حافظ میگه به نظر میرسه در این چند روز گذشته مرتکب یک اشتباهی شدید یا یک خطایی ازتون سر زده، اما بدونید که خورشید خوبی ها در حال طلوع کردن هست و اتفاقات خوب به شما نزدیک میشه، اتفاقاتی که باعث سعادتمندی شما میشه. درسته که سختی های زیادی رو کشیدید، تحمل کردید، اما خیلی زود به امید خدا اتفاقات خوب براتون رخ میده و بخت و اقبال به شما رو میاره. بهتر در صحبت کردنتون لحن کلامتون رو شیرین‌تر بکنید و خاطرات و اتفاقات تلخ گذشته رو از ذهنتون پاک بکنید. کاری که دلتون میخواد و میدونید درست هست انجام بدید، چون منفعت زیادی برای شما داره. و این رو بدونید که گاهی وقتها اگر عاقلانه تصمیم بگیرید از اینکه به حرف دلتون گوش دادید هم پشیمون نمیشید. و این رو بدونید برنده واقعی هر امتیازی رو که بتونه میده، جز این که بخواد اصول انسانی خودش رو فدا بکنه و زیر پا بذاره. اما افراد بازنده به خاطر ترس از دست دادن امتیاز به لجاجت و یکدندگی خودشون ادامه میدن و خیلی اوقات هم اصول انسانی خودشون رو زیر پا میذارن. یادتون باشه برای به دست آوردن موفقیت، مقام، مال و ثروت اصول انسانی خودتون رو زیر پا نذارید و فکر نکنید که باید موفقیت و جاه و مقام یا مال و ثروت رو به هر قیمتی به دست بیارید. اینطور نیست. هر چیزی مطمئن باشید که از راه درست به نتیجه درست هم میرسه. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست. هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است. نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن. پیامی،
نوری یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.